ویدیو بر اساس یکی از سمینارهای دولورس کانون تهیه شده. او در آن از قدرت کار با انرژی، شیوه سفارش به کائنات و خلق کردن خواسته ها صحبت می کند و در انتهای این سمینار او تمرین کوتاهی برای سفر ذهنی به آینده انجام می دهد. شما در زمینه ویدیو صدای اصلی خانم کانون را در سمینار خواهید شنید. تمام صحبت‌های من در این ویدیو فقط ترجمه این صداست. امیدوارم که از این ویدیو بهترین استفاده را برای خلق کردن آرزوهای خود ببرید. من به شما گفتم که با هم سفری به آینده خواهیم داشت. ما در زمانهای دیگر این کار را انجام داده ایم. ما کارهای مختلفی در گروه انجام داده ایم. من میخواهم به شما نشان دهم که چگونه میتوانید که آنچه را که در زندگی خود میخواهید خلق کنید. بارها به شما گفتم که شما در زندگیهای گذشته خود خالق بوده اید. شما در ایجاد کهکشانها، سیارات، آب و هر چیز دیگری کمک کرده اید. می‌بینید که چه موجود قدرتمندی هستید؟ شما همه این کارها را انجام داده اید. اما حالا در بدن انسانی خود هستید و قدرتی را که دارید فراموش کرده اید. ولی فراموش نکنید. زندگی شما نمایشنامه است که شما خودتان آن را می‌نویسید. هیچ چیزی غیر ممکن نیست. بارها و بارها از طریق بیماران من در جلسات هیپنوتیزم به من گفته شده که هیچ محدودیتی وجود ندارد. هیچ محدودیتی به جز آنچه خودتان برای خودتان ایجاد می کنید. شما می توانید هر چیزی را که می خواهید داشته باشید. فقط دو قانون برای ایجاد واقعیت شما وجود دارد و این دو نباید از این قرار هستند. یکی این که هرگز چیزی را ایجاد نکنید که به شخص دیگری آسیب برسانید و دیگر این است که هرگز چیزی ایجاد نکنید که از دیگری چیزی را بگیرید. اگر شما این دو قانون را رعایت کنید می توانید مطلقاً هر چیزی را که می خواهید داشته باشید. آنها به من گفتند که مهمترین درسی که می توانید در زمین بیاموزید این است که چگونه انرژی را دستکاری کنید. به یاد داشته باشید که همه چیز انرژی است. فکر می کنید این به چه معناست؟ این یعنی این که خلق کردن را به یاد بیاورید. شما باید اصولاً پیش از این که فارغ التحصیل شوید یاد بگیرید که چگونه خلق کنید. ما همه می توانیم این کار را انجام دهیم ولی قدرتی را که داریم نمی شناسیم. باور کنید خواسته های مادی ما آسان ترین چیزها برای خلق شدن هستند. حالا ما می دانیم که این قانون چگونه عمل می کند. ما آن را در کسب و کار خود و در هر چیزی استفاده می کنیم و همیشه معجزه را به چشم می بینیم. ما یاد گرفتیم که چگونه این قدرت را فعال کنیم و حالا فقط می نشینیم و جادوی ذهن را تماشا می کنیم. این همان جادوست. من 1 ماه پیش با آنها گفتم که می خواهم این سالن پر از مردم باشد و این برخلاف اراده آزاد هیچ کس نیست و از این کنفرانس کلی دانش کسب می کنند. این برای هدفی خوب است. من اینطور به کائنات می گویم خب بچه ها، این پروژه بعدی شماست. این را برای من انجام دهید و آنها این کار را کردند مگر نه؟ من به آنها هیچ شکی ندارم. ما فقط می دانیم که سفارشمان را به آنها می دهیم و آنها آن را انجام می دهند. این وظیفه آنهاست. این وظیفه جهان است که هر چیزی را که می خواهید به شما بدهد. اما فقط شما باور نمی کنید که این قدرت را دارید. آنها گفتند که باید درخواست کنید چون آنها نمی دانند که شما چه می خواهید تا زمانی که درخواست نکنید. این مانند این است که شما به یک رستوران فست فود بروید، به پیشخوان بروید و بگویید من یک همبرگر می خواهم. اما شما به آنها نمی گویید
که چه نوع همبرگری می‌خواهید یا چه چیزی روی آن می‌خواهید و یا نمی‌خواهید. فقط می‌گویید من یک همبرگر می‌خواهم. خب آنها می‌گویند باشد، ولی ما نمی‌دانیم که او دقیقاً چه می‌خواهد. ما می‌دانیم که فقط باید به او یک همبرگر بدهیم. شما آن را می‌گیرید و می‌گویید اما من پیاز دوست ندارم. من خیارشور دوست ندارم. و کائنات می‌گوید ولی شما اینها را به ما نگفتید. شما سفارش خود را بدهید و این وظیفه آنهاست که آن را پر کنند. اما اگر شما مبهم باشید، البته که جوابهای مبهم خواهید گرفت. پیش از این که آنها سفارش شما را برای شما بفرستند، باید دقیقاً بدانید که چه می‌خواهید. متوجه منظور من شدید؟ حالا کاری که می‌خواهم انجام دهید این است که تصور کنید. بیشتر شما که در اینجا هستید، چیزی را در زندگی خود می‌خواهید، درست است؟ یک شغل یا یک چیز، حالا هر چی که می‌خواهد باشد، درست است؟ ولی قبل از اینکه بتوانید چیزی را که می‌خواهید ایجاد کنید، شما باید بدانید که آن چیست. می‌دانید چه تعداد از شما به من می‌گویند که نمی‌دانند چه می‌خواهند؟ خب پس توقع دارید که چه چیزی به دست بیاورید. آنها آماده‌اند تا سفارش شما را بگیرند، ولی نمی‌دانند شما چه می‌خواهید. حالا من با چند مثال به شما می‌گویم که این چگونه کار می‌کند. یک زن گفت که او یک اتومبیل می‌خواهد. او مدل ماشین، سال، رنگ و مقدار پولی را که می‌خواهد پرداخت کند را نوشت. او سفارش خود را با همه جزئیات داد و او ماشین خود را گرفت. فقط یک مشکل داشت. اتومبیل او کار نمی‌کرد. او یک نکته کوچک را فراموش کرده بود. من اتومبیلی می‌خواهم که خوب هم کار کند. متوجه منظور من می‌شوید؟ شما باید دقیقاً بدانید که چه می‌خواهید تا آخرین جزئیات آن. سپس آنها آن را برای شما پر می‌کنند. در غیر این صورت درخواست شما مبهم است. زنی دیگر مردی را در زندگی خود می‌خواست. او این سفارش را با همه ویژگی‌های مرد دلخواهش، چهرهش، شخصیتش و هر چیز دیگری داد و آن را فرستاد و او آن مرد را ملاقات کرد. فقط اینجا یک مشکل وجود داشت. آن مرد متأهل بود. او یک نکته را فراموش کرده بود. من می‌خواهم که او مجرد باشد. بنابراین او دوباره سفارش خود را اصلاح کرد و این بار آن نکته را به درخواست خود اضافه کرد. پس از مدتی مرد دیگری به زندگی او آمد که همه شرایط را داشت. مشکل اینجا بود که او 10 سال جوانتر از او بود. اما زن گفت با این موضوع میتوانم کنار بیایم. البته من فکر نمی کنم نیازی باشد که درخواست خود را بنویسید. اما میخواهم که به آن فکر کنید. چه چیزی در زندگی خود میخواهید؟ میتوانید آن را بنویسید اگر میخواهید. اما مهم است که آن را با جزئیات بنویسید. به طوری که اگر خواستید آن را تجسم کنید، بتوانید آن را ببینید، بشنوید، شاید حتی بویش را حس کنید. هرچه جزئیات بیشتری در تصویر ذهنی از آنچه می‌خواهید ایجاد کنید بگذارید، راحت‌تر است برای آنها که بدانند شما چه می‌خواهید. منظورم را می‌فهمید؟ من به شما گفتم که 9 سال طول کشید تا ناشری برای کتاب اولم پیدا کنم، چون خیلی جلوتر از زمان خود بودم. اما در همه این مدت من کتاب‌های خود را در کتاب فروشی‌ها تجسم می‌کردم و آنها را روی قفسه ها می‌دیدم. مردم را می‌دیدم که می‌آیند و آنها را برمی‌دارند. من آنها را می‌شنیدم که صحبت می‌کنند. باید جزئیات را در تصویر ذهنی خود بگنجانید. من تمام این جزئیات را به آن اضافه کردم و یک روز دخترم به یک کتاب فروشی رفت و در حال دیدن کتاب‌ها بود که 3 کتاب را روی یک قفسه دید و بی خیال و ناخودآگاه با خود گفت اینها کتاب‌های مامان هستند و بعد هم به دیدن کتاب‌های دیگر مشغول شد. ولی بعد تازه متوجه شد که چه گفته بود، چون کتاب‌های من در آن زمان هنوز منتشر نشده بودند. او به آن قفسه برگشت و نگاه کرد، ولی چیزی در آنجا نبود. می‌بینید که این قانون چگونه کار می‌کند؟ کسی از قفسه چیزی بر نداشته بود، ولی هیچ چیزی هم روی قفسه نبود. البته حالا آن کتاب‌ها
در کتاب فروشی های سراسر جهان هستند. این بالاخره اتفاق افتاد. مردی به من گفت که پس از انتشار اولین کتابم او به یک کتاب فروشی رفت. اولین کتاب‌های من 3 جلد از پیشگویی‌های نوستراداموس بودند و وقتی که اولین کتاب از این 3 جلد منتشر شد، این مرد به من نوشت که او به فروشگاه رفت و جلد اول و دوم را دید و هر دو را برداشت و به سمت صندوق رفت. او می‌خواست آنها را بخرد، ولی بعد با خود گفت فکر کنم جلد دوم را بعداً می‌خرم. فقط جلد اول را گرفت. ولی وقتی او بعداً به فروشگاه برگشت تا جلد دوم را بگیرد، آن را نداشتند و او در نامه‌ای به من نوشت آیا دولت آن را از قفسه ها برداشته؟ چه اتفاقی افتاده؟ من به او پاسخ دادم که نه، جلد دوم هنوز منتشر نشده. ولی او آن را در دست گرفته بود، در حالی که آن هنوز وجود نداشت. چه اتفاقی می افتاد اگر او آن را می خرید و با خود به خانه می برد؟ آیا ناپدید می شد؟ یکی می گوید او به خانه می رفت و متوجه می شد که کتابی کاملا متفاوت را خریده. ما نمی دانیم. اما می بینید وقتی که چیزی در حال واقعیت یافتن است، همه این اتفاقات عجیب و غریب رخ می دهد. دخترم که 20 سال به عنوان پرستار در بخش مراقبت‌های ویژه و قلب کار می کند، وقتی که در مدرسه پرستاری مشغول تحصیل بود، فقط فکر می کرد این واقعاً وحشتناک است. من هرگز نمی توانم این واحدها را بگذرانم. هرگز نمی توانم مدرسه پرستاری را تمام کنم و این او را بسیار افسرده کرده بود. من به او گفتم موفقیت خود را به عنوان چیزی که قبلا انجام شده ببین. این کلید کار توست. آن را انجام شده بدان و این اتفاق خواهد افتاد. آن را به عنوان چیزی که انجام شده ببین. تو همان کارهایی را انجام می دهی که یک پرستار انجام می دهد. تو در راهروهای بیمارستان با لباس پرستاری قدم می زنی. تو از بیماران خود مراقبت می کنی. تو این شغل را زندگی می کنی. این برای تو انجام شده است و او شروع به تجسم آن کرد و این اتفاق افتاد. چون اگر بتوانید آن را در ذهن خود ببینید و تجسم کنید، باید اتفاق بیفتد. این قانون جهان است. شما یاد میگیرید که چگونه با این قوانین کائنات کار کنید و همه چیز برای شما بسیار آسان می شود. قانون جهان این است. اگر بتوانید آن را اینطور ببینید، باید اتفاق بیفتد. آنها باید سفارش شما را برآورده کنند. بنابراین میخواهم به این فکر کنید که چه چیزی میخواهید، اما واضح و مشخص باشد و آن را به عنوان انجام شده و به عنوان چیزی که به تحقق رسیده ببینید. نگران این نباشید که چگونه قرار است اتفاق بیفتد. بعضی ها میگویند خب باید این کار را بکنم و آن کار را بکنم تا این اتفاق بیفتد. نه، در این صورت شما آنها را محدود میکنید. شما اینطور به آنها میگویید که این تنها راهی است که میتواند اتفاق بیفتد. آن را به عنوان انجام شده و به عنوان چیزی که قبلا تحقق یافته ببینید و آنها آن را با جزئیات خواسته شده شما انجام میدهند. این همیشه اتفاق میافتد. آنها این کار را به روش‌هایی انجام میدهند که شما هرگز تصور نمی کنید. اگر بگویید باید این کار و آن کار را انجام دهم، شما آنها را به عنوان تنها راه ممکن محدود می کنید. می فهمید منظورم چیست؟ فقط بگویید این چیزی است که من می خواهم و یک تصویر دقیق از آنچه می خواهید بدهید و آن را به آنها واگذار کنید. سپس فقط می نشینیم و جادو را تماشا می کنیم. زیرا این اتفاق می افتد و به سرعت زیادی اتفاق می افتد، حالا که زمان در حال گذر است. پس نگران نباشید که چگونه قرار است اتفاق بیفتد. این به روشی اتفاق میافتد که شما هرگز در 1,000,000 سال هم تصور نمی کنید که قرار است اتفاق بیفتد. من می توانم داستانهای بیشماری را از کارهایی که کائنات انجام می دهد و چگونگی برآورده شدن خواسته هایمان توسط آنها به شما بگویم. ولی تنها کاری که باید بکنیم این است که بگوییم این پروژه بعدی شماست بچه‌ها. آن را انجام دهید و آن را رها کنید. این خیلی آسان‌تر است. هرگز نگرانش نباشید. می‌دانید که آنها از آن مراقبت می‌کنند. فکر می‌کنید می‌توانید این موضوع را به این شکل باور کنید؟ این راه انجام آن است. اما من می‌خواهم یک تمرین را با هم انجام دهیم. من شما را به چند سال آینده می‌برم و می‌بینیم
که در آن زمان چه می کنید و اگر چیزی را می خواستی آیا به دست آورده ای؟ هر چیزی را که می خواستی انجام دهی انجام داده ای؟ نمیدانم. اگر به دنبال ازدواج هستی یا به دنبال شغلی جدید، چیزی خاص یا پول یا هر چی که می خواهد باشد، اینها آسان ترین چیزها هستند. اما هر چیزی را که می خواهید به دست بیاورید، فکر می کنید اکنون می دانید که چه می خواهید؟ تنها راهی که اتفاق می افتد در جزئیات اتفاق می افتد. حالا ما یک سفر به آینده می رویم. فقط چند سال. و می بینیم که در آن زمان چه می کنید. آیا چیزی برای شما تغییر کرده؟ آیا توانسته اید هر چیزی را که می خواستید به دست بیاورید؟ برای همین بود که می خواستم در ابتدا بدانید که چه می خواهید. خب چگونه می توانید چیزی را خلق کنید اگر نمی دانید چه می خواهید؟ حالا می دانید؟ پس حالا به آینده می رویم. شما یک انتخاب دارید. شما می توانید 1 سال، 3 سال یا 5 سال آینده را انتخاب کنید و ببینید که در آنجا چه خبر است. فقط با آن همراه شو. فقط آرام باش و ببین چه پیش می آید. از آن لذت ببر. اگر چیزی نمی بینی، این به آن معنا نیست که تو در آنجا نخواهی بود. فقط به این معناست که تو هنوز آماده نیستی که آن را ببینی، یا شاید به اندازه کافی باور نداری، یا به اندازه کافی آرام نیستی تا تصاویر در تو وارد شوند. بگذارید این کار را انجام دهیم و ببینیم چه اتفاقی می افتد. ما این کار را در لس آنجلس با مردم انجام دادیم و آنها چیزهای قابل توجهی دیدند. من فقط می خواهم که شما آرام باشید و چشمان خود را ببندید. می خواهم شما به چیزی فکر کنید که می خواهید خلق کنید و آن را به عنوان چیزی که قبلا انجام شده ببینید. این کار قبلا انجام شده و شما آن را به طور دقیق می بینید. ولی حالا ما به آینده می رویم و می بینیم که نتیجه چیست. می خواهم شما خود را در پایین پلکانی بلند تصور کنید. این پله های عریض مرمری هستند. به سمت بالای پله ها قدم بزنید. ما در حال بالا رفتن از پله های عریض مرمری هستیم. در بالای پله ها، در بالای سکوی پله ها 3 در وجود دارد. تو روی این درها شماره هایی میبینی. دری که به سمت چپ شماست 1 شماره 1 روی آن دارد. این به معنی 1 سال آینده است. دری که مستقیما جلوی شما قرار دارد شماره 3 روی آن قرار دارد. این به معنی 3 سال آینده است. و دری که به سمت راست شماست 1 شماره 5 روی آن دارد. این در 5 سال آینده است. در مورد دری که می خواهید باز کنید تصمیم بگیرید و آن را انتخاب کنید. در را باز کنید. وقتی که در را باز می کنید مه غلیظی جلوی شما خواهد بود. می خواهم شما از این مه عبور کنید. همینطور که از مه عبور می کنید مه شروع به پراکنده شدن و محو شدن می کند تا وقتی که از آن سوی مه بیرون می آیید. حالا به اطراف خود نگاهی کنید و ببینید که کجا هستید. این فضا جایگاهی است که شما در سالی که انتخاب کرده اید در آن خواهید بود. شما کجا هستید؟ آنجا چه شکلی است؟ به آن اعتماد کنید و آن را دقیق ببینید.
حالا خود را ببینید که مشغول انجام چه کاری هستید. چه کاری را انجام می دهید؟ شغل شما چیست؟ خود را در حال انجام آن ببینید. حال صحنه را تغییر دهید و ببینید که در کجا زندگی می کنید. آن مکان چه شکلی است؟ کجا زندگی می کنید؟ آن را به طور دقیق ببینید. آیا کسی با شما زندگی می کند؟ اگر کسانی با شما همراهند، آنها را هم ببینید. آنها را خواهید شناخت. حالا آن صحنه را ترک کنید و به یک روز مهم در آینده خود حرکت کنید. یک روز مهم که در آن اتفاقی می افتد که شما آن را بسیار مهم می دانید. چه اتفاقی می افتد؟ شما چه می بینید؟ حالا می توانیم آن صحنه را هم ترک کنیم و تمرکز خود را به این اتاق بازگردانیم. به خاطر بیاورید که چه دیده اید تا بتوانید آن را یادداشت کنید. به این اتاق، به این بدن و به این جایی که نشسته اید بازگردید. شما اکنون شروع به بیدار شدن می کنید و می توانید چشمان خود را باز کنید. به یاد بیاورید که چه دیده اید. ما اکنون اینجا هستیم. چشمان خود را باز کنید و به اطراف خود نگاه کنید. و این چیزی است که من می خواهم شما آن را بنویسید. چیزی که دیده اید. آیا بسیاری از شما چیزی دیدید که انتظار آن را نداشتید؟ آیا خود را در یک شغل متفاوت دیدید؟ در یک خانه متفاوت؟ به هر آنچه بود فکر کنید و آن را بنویسید. زیرا به یاد داشته باشید اگر بتوانید آن را به این شکل تصور کنید حتما اتفاق می افتد. قانون کائنات به همین آسانی کار می کند. مهم نیست که چقدر دیوانه کننده به نظر برسد. به آن اعتماد کنید. آن را بنویسید و این را هر وقتی که می توانی انجام بده. وقتی که می خواهی به خواب بروی، به آنچه می خواهی خلق کنی فکر کن و آن را به طور دقیق ببین، به عنوان چیزی که قبلا انجام شده و باید اتفاق بیفتد.